سلام دوستای عزیز، حالتون چطوره؟ امیدوارم روز خوبی رو شروع کرده باشید. به ماندالا بافی خوش اومدید. همونجور که در جریان هستید ما در ماندالا بافی یه ماندالا آموزش میدیم و یه مینی ماندالا. امروز میخوام مینی ماندالای آلیا رو آموزش بدم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مینی ماندالای زیباییه و ساده است. شروع کارمون به این ترتیب هستش که ما اول یه حلقه جادویی میزنیم. قلاب رو به این ترتیب از زیر وارد میکنیم. این نخ رو باید با انگشتمون نگه داریم و یه زنجیره میزنیم که نخمون محکم بشه. داخل این حلقه ما باید 16 تا پای بلند ببافیم. با زنجیره اولی که زدم 2 تا زنجیره دیگه میزنم که میشه پای بلند اول و 15 تا پای بلند دیگه میبافم برای اینکه رج اولمون کامل بشه. این 4مین پای بلند، 5 6 و به همین ترتیب ببافید تا 16 تا داخل این حلقه پای بلند بافته بشه و برای بست انتهای رج اول من برمیگردم. خب 16 تا پای بلند رو بافتم. ببینید نخ بلندی رو که ابتدای کار داشتیم و اگه بکشیم، ببینید وقتی بکشیم این حلقه بسته میشه. بسته انتهای رج رو همونجور که در جریان هستید به 3مین زنجیره از پای بلند اول میزنم، همجه زنجیره میزنم. برای رج دوم به این ترتیب عمل میکنیم که دور پای بلند 3 زنجیرمون یه پای بلند برجسته از رو میبافیم. پای بلند برجسته از رو میبافم، 2 تا زنجیر و روی پای بلند بعدی مجدد پای بلند برجسته از رو میبافم، 2 تا زنجیر و بعدی به همین ترتیب تا انتهای رج. روی تک تک پای بلندای رج قبل پای بلند برجسته از رو میبافیم با حد فاصله 2 زنجیره. ببافید. برای بست انتهای رج برمیگردیم. برای بست انتهای رج 2 میایم به گندمی پای بلند برجسته اولم یه بست میزنم. همینجا یه زنجیره میزنم. به اولین زنجیره 2 زنجیره حد فاصله 2 زنجیره داخلش 2 تا پای کوتاه میبافیم. به پای بلند، این اولین پای بلندمون بود، حد فاصله اولی و دومی گفتیم 2 تا پای کوتاه میبافیم. دومین پای بلند رو باید 4 تا یا 5 تا پای بلند ببافیم و به ذرتی تبدیلش کنیم. من چون نخم مکرم است و کلفته، من 4 تا پای بلند برجسته از رو میبافم. شما میتونید 5 تا ببافید و قلاب رو از نخ در میاریم. به اولین گندمی اولین پای بلندم وارد میکنم و نخ رو از اونجا میکشم بیرون. ببینید به این صورت ما یه ذرتی داریم. بعد میرسیم به 2 تا زنجیره بین دومین پای بلند و 3مین پای بلند. داخلش 2 تا پای کوتاه میبافیم. این پای بلند 3 رو چیزی روش نمی بافیم. همینجا من باید 7 تا زنجیره بزنم. 7 تا زنجیره میزنم و از پایین ترین زنجیره به پیکوت تبدیلش میکنم. یه بست میزنم، میشه پیکوت 7 تایی. درسته؟
پس گفتیم روی پای بلند سوم چیزی نمی بافیم، مستقیما میریم تو فضای 2 زنجیره بعدی و 2 تا پای کوتاه می بافیم. و حالا رسیدیم به پای بلند 4م که 4 تا پای بلند من می بافم، پای بلند برجسته از رو می بافم و در نهایت تبدیلش می کنم به ذرتی. بازم قلابو در میارم، از اولین پای بلندم وارد میکنم و ذرتی درست میشه و حالا به 2 زنجیره بین پایه‌های 4 و 5 رسیدم. 2 تا پای کوتاه میبافم و پای 5 قرار شد چیزی نبافم، 7 تا زنجیره میزنم، 7 و به اولین زنجیره از پایین یه بست میزنم که پیکوت 7 زنجیره درست میشه. پس ببینید ما یک در میون یه پای بلندمون ذرتی روش بافته میشه، پای بلند بعدی بالاش پیکوت بافته میشه، دوباره پای بلندمون ذرتی و این پای بلند پیکوت بافته شد. مستقیما بعد از بافت پیکوت میریم روی فضای 2 زنجیره بین اون پایه‌ای که قرار شد بافته نشه و پایه‌ای که قرار شد ذرتی ببافیم. 2 تا زنجیره 2 تا پای کوتاه میزنیم و مجدد روی پایه بعدیمون میایم 4 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم و به ذرتی تبدیلش میکنیم. به همین ترتیب ادامه بدید بافتو تا به انتهای رج 3 برسیم و برای بست انتهای رج برمیگردم. به انتهای رج 3 رسیدیم، آخرین پیکوت رو میزنیم و به اولین پای کوتاه از ابتدای رج بست میزنم. ما با بست میریم به پای کوتاه دومی که نزدیک پای ذرتی هستش. همینجا یه زنجیره میزنم و داخل همون یه پای کوتاه میزنیم. به اصطلاح پایه ذرتی رو رها میکنیم، یعنی روش چیزی بافت انجام نمیدیم. این 2 تا پای کوتاه ها، اونی که نزدیک پای ذرتیه رو یه پای کوتاه میبافیم، دقیقا قرینه این سمت، و پای کوتاه دوم رو رها میکنم، چیزی روش نمیبافم. همینجا به همین صورت میرم داخل این فضای 7 زنجیره 6 تا پای بلند میبافم، چون میخوام گلبرگ درست کنم. 3 4 5 و 6. یه پیکوت 3 زنجیره میزنم، این 2 تا نخ پایین رو میگیرم با هم و نخ از توش در میارم و بست میزنم. پس ببینید الان یه طرف گلبرگم آماده شد. این پیکوت در رأسش قرار داره. دوباره این سمت داخل همون 7 زنجیره 6 تا پای بلند دیگه میبافم. 3 4 5 و 6. خب 2 تا پای کوتاهی که داریم، پای کوتاه اول چیزی نمی بافیم، روی پای کوتاه دوم یه پای کوتاه می بافم و پای ذرتی رو رها میکنم. پای کوتاه اول بعد از ذرتی روش پای کوتاه می بافم و مجددا میرم داخل فضای 7 زنجیره 6 تا پایه بلند می بافم. چهار تا الان بافتم، 5 و 6. 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا نخ پایین رو میگیرم و پیکوت درست میشه و این شد یه سمت گلبرگم. ببینید مثل این یه سمت گلبرگمه. مجددا بعد از که پیکوت زدم 6 تا پای بلند
دیگه داخل همین فضای 7 زنجیره میبافم که سمت دیگه یه گلبرگم شکل میگیره. چند تا شد؟ 5 تا و اینم 6می. بازم به همین صورت پای کوتاه اول رو چیزی روش نمی بافم. پای کوتاه دوم که نزدیک پای ذرتیه یه پای کوتاه بافته میشه، ذرتی رها میشه. پای کوتاه بعد از ذرتی روش یه پای کوتاه می بافم. به همین ترتیب تا انتهای رج میریم و بافتمون رو انجام میدیم. پس ببینید دقت کنیم که توی رج سوم ما 8 تا پای ذرتی داریم و 8 تا از این فضاهای 7 زنجیره. پس ما در نهایت توی این رج باید 8 تا از این گلبرگ ها داشته باشیم. ببافید تا انتهای رج برمیگردیم. خب عزیزان، به انتهای رج 4 رسیدیم. گلبرگ رو که کامل کردم به اولین پای کوتاه از ابتدای رج یه بست میزنم. همینجا یه زنجیره و یه پای کوتاه میزنم تا سطح کارمون بیاد بالا که رج 5 رو داریم شروع میکنیم. 7 تا زنجیره میزنم. 3 4 5 6 7. همینجا تبدیل به پیکوت میکنم. تبدیل به پیکوت 7 تایی میکنم و روی پای کوتاه بعدی هم یه پای کوتاه میبافم و 3 تا زنجیره میزنم. ببینید اینجا قسمت گلبرگمون، قسمت مرکزی گلبرگمون این قسمت یه پای کوتاه بود، ما رو گندمیش باید ببافیم، ولی از پشت. ببینید من قلابو به این صورت وارد میکنم و اینو خم میکنم، از رو گندمیش یه پای کوتاه میبافم و مجدد 3 تا زنجیره میزنم. میرسم به اولین پای کوتاه از بین 2 تا گلبرگ جدیدم. یه پای کوتاه میزنم روش، 7 تا زنجیره و از پایه اون زنجیره هامون یه پیکوت 7 تایی میسازم. دوباره روی پای کوتاه بعدی یه پای کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره و مجدد میرم از پشت این گلبرگمون گندمی پای کوتاه رو میگیرم و یه پای کوتاه میبافم و 3 تا زنجیره و میرسم به 2 تا پای کوتاه بعد از گلبرگ. رو اولی پای کوتاه میبافم، 7 تا زنجیره میزنم، یه پیکوت 7 تایی میسازم و رو پای کوتاه بعدی هم که یه پای کوتاه. به همین ترتیب رج 5 رو ادامه بدید. ببینید این پیکوت ها برای رجای بعد میشه یه چیزی شبیه این گلبرگ باید روش ایجاد بکنیم. درسته؟ پس ببافید تا انتهای رج 5. برای بست انتهای رج برمیگردیم. خب به انتهای رج رسیدیم. ما ببینید به پشت این گلبرگ به پای کوتاهش که یه پای کوتاه بافتیم، به جای اینکه 3 تا زنجیره بزنیم و وصل بکنم به ابتدای رج، میام یه پای متوسط میبافم به گندمی اولین پای کوتاه که اینجا بود. رو گندمیشو میگیرم و یه پایه متوسط میبافم. ببینید الان بافت من وسط این قسمت قرار گرفت، چون توی این رج باید بافتمون رو از این قسمت شروع کنیم. پس همینجا یه زنجیره میزنم، یه پای کوتاه و مثل رج 4 دوباره بعد از این گلبرگ ها ببافیم. یعنی وقتی که این کارو کردم مستقیما میام توی فضای 7 زنجیره 6 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 5 و 6 پایه بلند، یه پیکوت 3 زنجیره که 2 تا نخ پایینش رو میگیرم و پیکوت درست میکنم و مجدد تو همین فضای 7 زنجیره 6 تا پایه بلند دیگه باید ببافم. 2 3 4
5 و 6. ببینید دوباره اینجا گلبرگ درست شد. ببینید اینجا یه گلبرگ درست شد. خب میریم تو این فضای 3 زنجیره اول یه پای کوتاه، تو فضای 3 زنجیره دوم یه پای کوتاه و مستقیما میریم تو فضای 7 زنجیره بعدی. پس به این ترتیب میشه کارمون. ببینید این میره پشت، یعنی این گلبرگ ها ردیف بالا هستن، این ردیف پشت قرار میگیره. به همین ترتیب 6 تا پای بلند میبافم، یه پیکوت، 6 تا پای بلند تو این فضای 3 زنجیره یه پای کوتاه، تو این فضای 3 زنجیرم یه پای کوتاه و مستقیما میریم توی این فضای 7 زنجیره دوباره یه گلبرگ دیگه میبافیم. پس این رج رو ادامه بدید تا انتهای رج. برای بست انتهای رج برمیگردیم. خوب بچه‌ها ببینید رج 6 تموم شد. ما آخرین پای کوتاه رو زدیم و برای اتصال به ابتدای کار ببینید بست میزنم به گندمی پای کوتاه اولم. همینجا 3 تا زنجیره میزنم و میرم پشت کار، یعنی این قسمت رو گندمی قسمت مرکزی گلم و دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه اول یه پای کوتاه میزنم، 7 تا زنجیره میزنم و 2 تا نخ پایینش رو میگیرم، پیکوت درست میکنم و روی پایه کوتاه بعدی یه پای کوتاه و به همون صورت 3 تا زنجیره میرم پشت گلبرگم، گندمی پای کوتاه رو میگیرم، یه پای کوتاه میزنم و 3 تا زنجیره. ببینید پس ما نگاه کنید الان بافتمون به چه ترتیب شده. بافتمون به این صورت شده، یعنی ما 2 ردیف گلبرگ داریم، یه ردیف این وسط قرار گرفته، یه ردیف هم پایینش. میتونیم کار رو تو همین مرحله تموم کنیم و بسته به تمایل خودتون داره، بسته به اندازه‌ای که دوست دارید مینی ماندالاتون داشته باشه، یا اینکه میتونید همین روش رو از رج 5 تکرار بکنید. یعنی به این صورت میایم بست میزنیم به پای کوتاه اول، 7 زنجیره پیکوت میکنیم، رو پای کوتاه دوم یه پای کوتاه میزنیم و 3 تا زنجیره دوباره پای کوتاه اول یه پای کوتاه و یه پیکوت 7 تایی و به همین ترتیب اینو میبافیم و دوباره تو ردیف بعد تبدیل به گلبرگش میکنیم. میتونید تعداد گلبرگ ها رو زیادتر کنید یا حالا بسته به تعداد تمایلتون مثلا 2 ردیف گلبرگ داشته باشید یا 3 ردیف گلبرگ. دیگه بافت جدیدی توی این مینی ماندالا وجود نداره که من بخوام ادامه بدم. به همین ترتیب اگه دوست داشتین ادامه بدین رج 5 و 6 رو هی تکرار میکنید. فقط این که بسته به بزرگ شدن مینی ماندالاتون شما ممکنه این 3 زنجیره رو لازم باشه بکنید 4 زنجیره یا بکنید 5 زنجیره که ماندالاتون حالت کاسه‌ای پیدا نکنه و کاملا باز بمونه و بتونه مثلا کاملا تخت و صاف قرار بگیره. مینی ماندالامون به پایان رسید. امیدوارم که این آموزش هم براتون مفید باشه و این رو ببافید. البته خب ترجیح هم با نخ مرسریزه اینو ببافید که خب خیلی ظریف‌تر و قشنگتر میشه. من در نهایت روی کاور فیلمم عکس رو میذارم و میبینید که به چه ترتیب هستش وقتی که بخوام سوزن کشی بکنم و به حلقه وصل بکنم. و انتهای کار آموزش بعدیم رو هم به اطلاع شما عزیزان میرسونم. خدا نگهدار، روزتون بخیر.